شما به عنوان یک شهروند چرا کاری برای مقابله با تحریما دارید؟ دروغ نگیم. یعنی چی دروغ نگیم؟ یعنی اینکه اون مسئولی که میاد پشت تلویزیون برمیگرده میگه ما با مردم همدردیم، شبا مثل ما فقط نون و ماست میخوره، صبح تا شب کار میکنه واسه چستومن، نونوای محل و سوپری محل هر دقیقه جلوشو میگیرن واسه پول نسیه. شده تا حالا ماهی یه بار میوه تو خونش نیاد؟ صابخونه هر دقیقه در خونش زده واسه پول اجاره؟ شده تا حالا پشتش بشکنه زیر گرونی؟ شده تا حالا خانوادش به خاطر بی پولیش به سرکوفت بزنن؟ خب اگه وجود دارن، اگه شرف دارن، اگه غیرت دارن، بیان حقوقشونو، مال و اموالشونو با ما مردم تقسیم کنن که با هم در تحریم باشیم، نه اینکه زجر بدبخت شما بکشیم و اشغالشو یکی دیگه با بچه‌هاش. بس دیگه، کم دروغ بگید. دشمن ما اونایی هستن که وای میسن صاف تو چشای ما نگاه میکنن دروغ میگن.